امروز روایت عجیب مادری رو میشنوید که قهرمان المپیاد ریاضیه، اما به مدت 1 سال جسد دخترش رو توی یخچال خونه پنهان کرده. هی گفت بیا با من بازی کن، بیا نقاشی بکش. بعد من خوابم برد، دوباره هی اومد اذیت کردش. بعد که این سری بلند شدم نفهمیدم دیگه. بلند شدم هی بهش گفتم من حوصله ندارم، خوابم میاد. گوش نکرد. منم دستم گذاشتم رو گلوش، فکر نمی‌کردم خوابم بشه. قبل از شروع اولین ویدیو رو لایک کن و ثانیه به ثانیه نظرت رو آزادانه توی کامنت ها بهم بگو. بریم به شهرره شهرک علایین 2 آبان 1401. همسایه ها گزارش یکی از واحدهای ساختمون رو به پلیس داده بودن بابت بوی شدید و آزاردهنده موادی که در طی روز کل ساختمون رو پر می‌کرد. همسایه ها کلافه شده بودن و برای همین از این واحد شکایت کرده بودن تا پلیس این قضیه رو بررسی کنه. از طرفی معتادای زیادی وارد این ساختمون می شدن، وقت و بی وقت سر و صدا می کردن به بهانه خرید مواد مخدر و از اونجایی که اکثرشون خمار بودن بهشون مواد نرسیده بود می رفتن در این واحد و بعضی وقتا پیش می اومد که یا پول کم داشتن یا پول نداشتن، می رفتن سراغ ساقی که توی این واحد ساکن بود و شروع می کردن به دعوا کردن، داد و بیداد راه می انداختن. در واقع میشه گفت حاشیه و سر و صداهای این واحد علت اصلی شکایت همسایه ها بود. ساکن این واحد مردی 37 ساله بود به اسم حسین، البته با نام مستعار افشین، و حدوداً 20 سال بود که خودش هم معتاد بود. حسین کودکی و خانواده خیلی خوبی داشت. در واقع تک پسر یک خانواده پولدار بود که هر چیزی که نیاز داشت، هر چیزی که میخواست و اراده میکرد، خانواده براش فراهم میکرد. همین باعث شده بود حسین یه مقدار خودشیفته و مغرور بشه و اصلا نیازی به این که ادامه تحصیل بده نبینه و برای همین تصمیم گرفت ترک تحصیل کنه. اصطلاحاً این لوس کردن‌ها یا بها دادن‌های بیش از حد به حسین باعث شده بود با دوستای نابابی معاشرت کنه که اون رو درگیر مواد کردن و الان حسین معتاده. اعتیادش رو با تریاک شروع کرد و مادرش با فهمیدن این موضوع به شدت ناراحت شد و تلاش کرد پسرش رو توی یک کمپ بستری کنه تا بتونه ترکش بده و موفق هم شد. بعد از اینکه بستری شد، ترک کرد، پدر حسین رفت دنبالش و اون رو دوباره به خونه برگردوند. اما بعد از برگشتن حسین به خونه، حسین با مواد جدیدی آشنا شد و دوباره معتاد شد. بعد از فوت پدرش، حسین با خانواده خودش به مشکلات مالی میخوره و برای همین خانواده ترکش میکنن و ترجیح میدن برن به شمال شهر و توی شمال شهر یه زندگی جدید رو شروع کنن، البته بدون حسین. حسین همچنان توی خونه پدری میمونه که 3 طبقه داشته، 2 طبقه رو اجاره میده و توی 1 طبقه خودش ساکن میشه. در واقع توی اون دوران هزینه‌های زندگیش از پول اجاره این 2 طبقه و فروش مواد تامین میشد. یک شب یک خانم 35 ساله میاد در خونه حسین به قصد خرید مواد. حسین شوکه میشه چون سر و وضع این خانم اصلاً به معتادا نمیخورده و بهش میگه برای خرید مواد لطفاً دیگه هیچ وقت نه در این خونه بیا، نه در هیچ خونه دیگه‌ای، و هر وقت هر چیزی که خواستی و نیاز داشتی با من تماس بگیر، من خودم برات میفرستم در خونه. یه جا به من آدرس دادن که فلان کس فلان مواد رو می‌فروشه. چون آقام تشریف نمی‌آوردن بیرون، من باید میرفتم خرید کردم. رفتم توی کوچه‌ای که آقای افشین خان وایساده بودن، داشتم ماشینشون رو پارک می‌کردم که من گفتم فلانی رو می‌خوام. گفتش که اگه میشه دیگه اینجا نیایید، شما این شماره من، هر وقت خواستید من براتون میارم. شماره خودش و موادی که نیاز داشته رو به اون زن میده و ازش میخواد که دیگه به هیچ عنوان برای خرید مواد از خونه بیرون نره. حالا این خانم کی بوده؟ لیلای 35 ساله. اون شب با همسرش دعوا کرده بود و همسرش اون رو به قصد خرید مواد از خونه بیرون انداخته بود. لیلا هم دوران کودکی خوبی داشت، خانواده خوبی هم داشت و یک پدر مهربون داشت که به شدت به لیلا علاقه داشت، در حدی که وقتی این پدر سر کار میرفت و لیلا کوچیک‌تر بود، لیلا رو با خودش همه جا می‌برد. از اونجایی که این علاقه بین این پدر و دختر 2 طرفه بود،
پدر لیلا ترجیح میداد دخترش تحصیل کنه و برای خودش فرد مفیدی بشه. لیلا هم دختر درس خونی بود. یک خواهر و 2 برادر داشت که برادر بزرگترش نسبت به این حسی که بین پدر و دختر رد و بدل میشد احساس خوبی نداشت و همیشه احساس میکرد لیلا توی این خونه اضافیه. دوم دبیرستان بود که قهرمان المپیاد ریاضی شد. برادرش یه روز میاد خونه، به پدرش میگه دوست صمیمیم برای خواستگاری از لیلا میخواد بیاد خونه. ریاضی میخوام. خب شنیدم که بچه درس خونم بودی. بعد از اون سرکنده این پسر پیدا شد که داداشم بود خواستگارشه. هنوز 6 ماه نگذشته بود از فوت پدرم. باید گفت سالمه، دوستمه، رفیقمه. هر جا بردنش آزمایش گفتن درسته بدن. اما پدر لیلا از اونجایی که میدونست پسر بزرگش درگیر اعتیاده به این شک کرد که شاید دوستش هم مثل خودش معتاد باشه. بار اول بهانه آورد تا بتونه راحت ردش کنه و ازش یه سری آزمایش خواست تا عدم اعتیادش ثابت شه. اما به محض اینکه جواب منفی آزمایش‌های اون پسر اومد، باز هم پدر لیلا خواستگار رو رد کرد. چند سالی گذشت، لیلا لیسانس کامپیوترش رو گرفته بود و الان توی تامین اجتماعی مشغول به کار بود و بعد از یه مدت کوتاه منتقل شد به شهرداری برای کار. اما متاسفانه پدر لیلا توی همون سال به علت بیماری که داشت، سرطان کبد، فوت شد و لیلا تنها حامی و پناهش رو توی خانواده از دست داد. 6 ماه بعد از فوت پدرشون، برادر بزرگ لیلا دوباره مسئله خواستگاری دوستش رو وسط میکشه تا لیلا رو مجبور کنه با وجود 8 سال اختلاف سنی بین خواهرش و دوستش، لیلا زن دوستش شه و موفق هم میشه و لیلا تن به این ازدواج ناخواسته میده. 3 ماه بعد از ازدواجشون، یه روز که لیلا از سر کار اومده بود خونه، کلید میندازه تا در رو باز کنه، اما متوجه میشه کلید وارد قفل نمیشه چون از اون سمت در کلید روی دره. ناچار میشه زنگ در خونه رو بزنه و کسی که در خونه رو باز میکنه برادر شوهرش بوده و از دیدن برادر شوهرش توی چارچوب در شوکه میشه که این اینجا چیکار میکنه. بعد از ورودش به خونه متوجه میشه برادر شوهرش تنها نیست توی خونه، بلکه برادر خودش به همراه شوهرش توی سالن ستایی نشستن و مشغول مواد کشیدنن. از اون روز متوجه میشه شوهر خودش هم معتاده و متاسفانه نمیتونست کاری کنه چون برادر خودش معتاد بود، شوهر خودش معتاده و هیچ خونه امنی وجود نداره که اگر 1% از این مرد جدا شه بخواد به اونجا پناه ببره. از همون لحظه غر زدن و نق زدنش رو بابت ترک مواد همسرش شروع میکنه چون این تنها سلاحی بوده که داشته و طبیعیه که غر زدن چیزی رو عوض نمیکرد. بعد 3 ماه هم که متوجه شدم که شوهرم که اعتیاد داره، از نظر مامانم و برادرم مثلا گفتن که آدم خوبیه، موقعیت خوبی داره، با اون ازدواج اومدم خونه دیدم که دارن همه با هم میکشن که بعد با هم خیلی جر و بحث شدید پیدا کردیم. یک روز برای اینکه شوهرش رو تهدید کنه تا بلکه دست از اعتیادش، رفیق بازیش توی خونه برداره، 5 گرم تریاک توی وسایل شوهرش پیدا میکنه. اون رو بر میداره و بهش میگه اگر اعتیادت رو کنار نذاری با همین خودم رو میکشم. طبیعتاً این تهدیدها هیچ فایده‌ای نداشت و شوهرش هیچ واکنشی نشون نداد یا حتی جلوش رو نگرفت و لیلا اون 5 گرم رو قورت داد. طبق گفته های خودش بعد از اینکه اون تریاک رو میخوره، شوهرش هول میکنه و با چیزهایی که خودش بلد بوده مثل کره و چند تا چیز دیگه با خوروندن اونها به لیلا تلاش میکنه که جلوی مرگ لیلا رو یا مسمومیتش رو بگیره. لیلا 3 روز تمام خواب بود و بعد از اینکه بیدار شد گیج و منگ بود، شاید هم میشه گفت خمار بود و از اونجا متوجه شد بدنش به مواد نیاز داره و ناخواسته اون هم درگیر اعتیاد شده. حالا خونهشون تبدیل شده به یک پاتوق امن برای دوست و رفیقای معتاد شوهرش. دور هم همه میشینن و همه با هم مواد میزنن بدون دعوا و غر زدن. هم دیگه هم پیاله اونا شده بودن، اونا هم راحت شده بودن، جا برای این داشتن که بتونن بیان اونجا استفاده کنن. چند سال اول زندگیشون بچه دار نمی شدن، اما در نهایت صاحب 3 فرزند میشن. اما آخرین بچه رو به صورت ناخواسته باردار شده بود.
دختری به اسم باران. چون باران طی یک بارداری ناخواسته به دنیا اومده بود، این پدر دختر خودش رو گردن نمی گرفت و 1000 تا وصله به این زن می چسبون که این دختر من نیست. لیلا از شهرداری بیرون میاد به خاطر وضعیت بد اعتیادش، ولی مجبور بوده به خاطر سیر کردن شکم خودش و بچه‌هاش همچنان کار کنه. اما این بار میره به عنوان نیروی خدماتی توی شرکت‌های خدماتی یا توی خونه‌های مردم شروع به کار میکنه. راه پله تمیز میکرد، خونه مردم رو نظافت میکرد و هر وقت که لیلا به شوهرش میگفت دیگه نمیخوام مصرف کنم، قصد دارم ترک کنم، شوهرش تهدیدش میکرد، چون میدونست این فضای امنی که برای خودش و رفیقاش به وجود اومده قطعا از بین میره. لیلا رو مجبور میکرد جلوش بشینه و مقدار زیادی مواد مصرف کنه و اگر تن به این کار نمیداد تهدیدش میکرد که روی سرت آب جوش میریزم. شوهرش شیشه مصرف میکرد و بعد از مصرف پیش اومده بود که 20 روز تمام نخوابیده بود و توهم‌های وحشتناکی میزد. یکی از این توهمات وحشتناک این بود که میشست توی اتاق خواب و فکر میکرد روی دیوار سفیدی که روبروشه 1000 تا شماره تلفن از مردهای غریبه نوشته شده، اونم توسط زن خودش. لیلا رو مجبور میکرد بیاد توی اتاق دونه دونه اون شماره تلفن‌هایی که وجود نداشت رو براش بخونه و تعریف کنه که از کی شماره رو گرفته، با اون مرد چه رابطه‌ای داره. هرچی لیلا بهش میگفت توهم زدی، هیچ شماره‌ای روی دیوار نیست، باور نمیکرد. تا اینکه یه روز مادر خودش رو میاره توی خونه و به مادرش میگه ببین زنم روی دیوار 1000 تا شماره از مردای غریبه نوشته، گردنم نمیگیره. مادرش هم میگه بابا روی دیوار که چیزی نیست، دیوار سفید خالیه، فکر میکنی پسرم چیزی روی دیوار نیست. همین باعث میشد وقتی مادر شوهر لیلا از خونشون میرفت بیرون، شوهرش عصبانی تر میشد و به لیلا میگفت تو از قصد میخواستی من رو جلوی مادرم ضایع کنی و سر لیلا رو توی دیوار میکوبید. یا بعضی وقتا با انبردست گوشت تن لیلا رو میکند. شوهر لیلا به MS هم مبتلا بود و توان اینکه بخواد خودش بیرون بره از خونه و برای خودش مواد تهیه کنه رو نداشت. برای همین خیلی پیش اومده بود که لیلا رو برای خرید مواد از خونه بیرون بفرسته. یک شب با کتک و دعوا لیلا رو از خونه بیرون میفرسته تا بره براش مواد بخره. لیلا همون زنی بود که برای خرید مواد رفته بود در خونه حسین و وقتی که شماره حسین رو میگیره و مواد رو تحویل میگیره و برمیگرده، از اون شب با حسین در ارتباط بوده و با هم گاهی صحبت میکردن و حسین مواد رو در خونه بهش تحویل میداده و هر از چند گاهی با هم دیگه درد و دل هم میکردن و از شرایط زندگیش برای حسین بارها گفته بوده. چند ماه میگذره و به همین روال ادامه میدن تا اینکه شوهر لیلا طی یک دعوای فوق‌العاده وحشتناک لیلا و دخترش باران رو از خونه بیرون میکنه. از اونجایی که لیلا جایی رو برای رفتن نداشت با حسین تماس میگیره و جریان رو براش تعریف میکنه و میگه من و دخترم الان توی خیابونیم، شوهرم بیرونم کرده. و از همون شب زندگی مشترک حسین و لیلا توی یک خونه به همراه باران شروع میشه. حسین جدا از مواد فروشی با ماشینش هم کار میکرد و یک مرد تنها بود که الان یه پایه خیلی خوب برای مواد کشیدن داره. لیلا از طرفی یه احساسی هم به لیلا داشت و لیلا احساس میکرد اون غیرت نداشته و اون حمایتگری که شوهرش باید میداشت رو که نداشت الان حسین داره براش تأمین میکنه. این غیرت و اون چیزی که تعصبی که شوهر من رو من نداشته اون باعثش شد. در کل لیلا احساس خیلی خوبی پیش حسین داشت چون احساس میکرد حمایتش میکنه و از همه مهمتر رابطه خیلی خوبی با باران دختر لیلا داشت. روزهایی که لیلا سر کار بود باران و حسین با هم وقت میگذروندن، توی خونه نقاشی میکردن یا باران رو با خودش میبرد بیرون میچرخوند. در کل این دختر رو مثل دختر خودش دوست داشت و حواسش به این بچه بود. از اونجایی که حسین دست به زن نداشت و برای لیلا احترام قائل بود، لیلا تصمیم نداشت برگرده به خونه خودش. باران هم حسین رو خیلی دوست داشت و حسین از شدت علاقه زیادی که به این بچه داشت میگفت دوست دارم شناسنامه این بچه رو به اسم خودم بگیرم و من به عنوان پدر اسمم توی شناسنامه باران باشه. نمیدونم یه همچین چیزی توی ایران امکان پذیره یا نه،
ولی خب این قصد رو داشته. چند جای مختلف این پرونده از این دختر 6 ساله به اسم مهتاب یا باران یاد کردن، ولی بیشتر جاها مخصوصا توی پرونده اصلی با اسم باران ازش یاد شده. توی خیلی از کشورها برای اینکه هویت مقتول یا قاتل افشا نشه از اسمهای مستعار براشون استفاده میکنن. توی ایران هم متاسفانه یا خوشبختانه به همین شکله. اگر اینکه اون پرونده خیلی رسانه‌ای بشه که اسم و فامیل و عکس اون فرد پخش شه. باران 6 سالش بود و سال دیگه باید میرفت مدرسه و بیشتر تایمش رو توی خونه به نقاشی کردن میگذروند. یک شب وقتی لیلا خسته از سر کار برمیگرده خونه، متوجه میشه حسین خونه نیست، رفته سر کار تا با ماشین کار کنه. باران هم توی اتاقش مشغول نقاشی کشیدنه. برای همین بعد از اینکه غذاش رو میخوره وقت رو غنیمت میشمره و میره موادش رو هم مصرف میکنه. بعد از اینکه مواد رو مصرف کرد یه قرص خواب هم میخوره که بعدش بتونه راحت بخوابه. من نمیدونم تداخل دارو با مواد جوری هست که طرف دچار مرگ بشه یا نه، چون تو این زمینه اطلاعات زیادی ندارم. شما به من بگید. نمیدونم چجوری قرص خواب و با مواد استفاده کرده. توی همین حین باران میاد سراغش، میگه مامان ببین نقاشی کردم، بیا با هم نقاشی بکشیم. پاشو نگاه کن، بیا با هم بازی کنیم. پاشو نگاه کن نقاشیمو، قشنگه؟ نخواب، بیا بازی کنیم. لیلا که از بهانه‌گیری‌های باران کلافه شده، خسته که بود، خوابش هم که میاد، الان عصبی هم شده، این بچه رو میگیره، میخوابونه، میگه بگیر بخواب، خستم کردی دیگه. 2 تا دستش رو روی گلوی این بچه میذاره و کمی فشار میده. باران بدون کوچکترین تقلایی دراز میکشه و کنار مادرش میخوابه. باران هم گفتم بیاد بخوابه که نیومد بخوابه. هی گفت بیا با من بازی کن، بیا نقاشی بکش. بعد من خوابم برد، دوباره هی اومد اذیت کردش. بعد که این سری بلند شدم نفهمیدم دیگه. بلند شدم هی بهش گفتم من حوصله ندارم، خوابم میاد. گوش نکرد. منم دستم گذاشتم روی گلوش، فکر نمی‌کردم خوابه بشه. وقتی حسین برمیگرده خونه، لیلا براش شام گرم میکنه، با هم شام میخورن و دوباره مواد مصرف میکنن و میخوابن. ایشون نصف شب اومده بود. بیرون بودم داشتم با ماشین کار میکردم. چه ساعت چند از خونه؟ ساعت 5-6 بعد از ظهر. باران بیشتر موقع با من میاد بیرون، میاد تو، یعنی همش با من میچرد. شب ساعت 12-1 بود برگشتم. باران که خوابیده بود، نشستم شام داغ کرد دادم خوردم، نشستم دوباره مصرف کردم. صبح روز بعد وقتی برای صبحانه خوردن بیدار میشن، لیلا به حسین میگه باران رو هم بیدار کن، دیشب بچه گشنه خوابید، چیزی نخورد. اما وقتی حسین میره سراغ باران، متوجه میشه بچه بدنش یخ کرده و سرش رو میذاره روی قفسه سینه بچه تا مطمئن شه که نفس میکشه یا نه. اما چیزی احساس نمیکنه. هراسون لیلا رو صدا میزنه و میگه باران نفس نمیکشه و بدنش یخ زده. لیلا با شنیدن این حرف شوکه میشه و به سر و صورت خودش میکوبه و شروع میکنه به گریه کردن و جیغ زدن، اما هیچ فایده‌ای نداشته. خور باران بیدار کن بیاد، رفتم سمت باران، دیدم بدنش یخ کرد. سرم گوشتم و قلبش نبضش گرفتم. گفتم باران سرد تکون نمیخورد، فکر کنم مرده. نزد تو سر خودش، گفت وا. حسین میگه بیا با اورژانس تماس بگیریم، شاید بتونیم نجاتش بدیم. اما لیلا مخالفت میکنه، میگه اگر به کسی زنگ بزنیم به گوش برادرام یا شوهرم برسه، هم ازم شکایت میکنن هم منو میکشن. چون در واقع خانواده لیلا اطلاعی از این که لیلا داره با حسین زندگی میکنه به همراه باران نداشتن. واسه زنگ میدم اورژانس، ترسیم، گفت داداشم اینایی بفهمم میکشن، شوهرم بفهمم میکشه. جسد باران رو به مدت 1 روز روی تخت خواب میخوابونن به امید اینکه شاید یه معجزه‌ای بشه و این بچه دوباره بیدار شه. اما با گذشت 1 روز تمام، لیلا به حسین میگه بیا جسد باران رو توی یخچال طبقه 2 بذاریم که خالیه، تا این جسد بو نگیره، تا بعد یه فکری براش بکنیم. حسین برای اینکه مطمئن بشه باران واقعا مرده، یک آینه جلوی دهن و بینی این بچه میگیره تا مطمئن بشه نفس نمیکشه و بعد باران رو با همون پتویی که دورش پیچیده بودن توی یخچال میذاره و دور یخچال رو با چسب نواری پهن میپیچه
تا هوای داخل یخچال بیرون نیاد. لیلا ازش خواسته بود که جسد رو توی حیاط خونه دفن کنن، اما حسین راضی نمیشد. میگفت من این بچه رو خیلی دوست دارم. بچه گربه که نمیخوایم دفن کنیم. دوست دارم برای این بچه یه قبر بگیرم، یه مراسم براش بگیرم، براش خیرات کنم، مثل بچه خودم میمونه. همینجوری یکی دو روز نگرش داشتیم که ببینیم به هوش میاد به هوش نمیاد. یارم آینه گذاشتیم جلو صورتش که ببینیم نفس بخار میده به آینه. دیدیم نه، از دماغش یه قطره خون اومده بود. حتی رفته بود یک نفر رو پیدا کرده بود که توی قبرستون یک قبر و یک گواهی جعلی فوت بهشون میداد بابت اینکه بتونن دخترشون رو اونجا دفن کنن. اما این کار غیرقانونی 200 تا 300 میلیون پول میخواست که این دو نفر همچین پولی نداشتن و از طرفی اطمینان به اون آدم هم نداشتن. به خاطر همین بیخیال اون قبر میشن و اون یخچال میشه تابوت باران. بعد یکی دو روز به من گفتن دلشون نرم بذارش توی یخچال که بو نگیره، بتونی ببرید به سر یه آشنا پیدا کن، پول خرج کن، حداقل بچه هم اتمام دفع کن. هزینه‌اش سنگین بود، پیدا کرد بودجه‌شو نمیتونستم بدم. از اونجایی که پدر اصلی باران هیچ هزینه‌ای بابت خورد و خوراک و پوشاک باران پرداخت نمی‌کرد، سراغ این بچه رو هم هیچ وقت نمی‌گرفت و مادرش به راحتی تونسته بود به مدت 1 سال این جسد رو توی یخچال خونه نگه داره. حسین چطور گذاشتی یخچال انجام بده؟ خب بالا گذاشتی یا پایین؟ پایین مگه پایین یخچال یا فریزره؟ لیلا بعضی شب‌ها رو میرفت کنار یخچال میشست، برای باران لالایی میخوند یا باهاش درد و دل میکرد. حتی سفره 7 سین اون سالش رو هم کنار یخچال پهن کرده بود تا کنار دخترش سال جدید رو شروع کنه. بودم یک بخواب دیگه، اذیت هم نکن. نه دست و پا زد، نه گریه کرد، نه چیزی. چقدر نگه داشتیش؟ چند دقیقه بیشتر طول نکشید. چند دقیقه؟ دقیق یادم نیست. من گرفتم کنارش خوابیدم تا صبح. یه روز همسایه‌ها جونشون به لبشون میرسه از حاشیه‌ها و سر و صداها و بوی موادی که توی ساختمون میپیچید. با پلیس تماس میگیرن و باز هم شکایت میکنن. پلیس برای رسیدگی به این مورد میاد تا خونه رو بررسی کنه. وقتی حسین متوجه میشه پلیس جلوی در خونشه، از پنجره آشپزخونه میپره توی حیاط خلوت همسایه و از اونجا فرار میکنه و با لیلا تماس میگیره و بهش میگه خونه نیا، چون لیلا سر کار بوده و باید فرار کنیم چون پلیس ریخته توی خونه. در واقع پلیس اصلا با لیلا کاری نداشت و لیلا اصلا خونه نبود، اما حسین خیلی خوب میدونست که اگر پلیس وارد خونه شه و اون جسد رو پیدا کنه پای هر دوتاشون گیره. بعد از فرارشون میرن به روستایی که حسین اهل اونجا بوده و به مدت 1 ماه اونجا زندگی میکنن تا پولشون تموم بشه. به حدی بی پول میشن که نه تنها برای موادشون چیزی نداشتن بلکه برای خورد و خوراکشون فقط یک نون لواش داشتن. حسین برمیگرده تا از مستاجرهاش بتونه اجاره خونه ها رو بگیره تا دوباره زندگیشون بیفته روی غلطک. اما ظاهراً هم خونه تحت نظر بوده، هم همسایه ها به پلیس خبر داده بودن که این آدم باشون تماس گرفته و اومده برای گرفتن اجاره ها. برای همین طی یک تعقیب و گریز پلیس این 2 نفر رو دستگیر میکنه. شاید براتون سوال باشه که یه زن معتاد با یک جسد توی خونه حسین جز دردسر چیزی برای حسین نداشته، چرا این زن رو از خونش بیرون نمی کرده؟ توی بازجویی ها حسین میگه من لیلا رو دوست داشتم و فکر نمی کردم دستگیر شم و در تلاش بودم تا پول قبر رو جور کنم تا بتونم دخترش رو دفن کنم. من از روی تنهایی به مادر باران علاقه‌مند شدم و اون هم چون مصرف کننده بود این یک نقطه اشتراک بین ما بود و همین باعث شده بود علاقه‌م نسبت بهش بیشتر شه. اما لیلا بعد از اینکه دستگیر میشه توی جاهای مختلف ادعاهای متفاوت و متناقضی میکنه. جالبه که با این ادعاهای ضد و نقیضی که میکرده میره بازسازی صحنه هم میکنه و اونجا هم باز به پلیس دروغ میگه، تا اینکه بعد از چندین ماه توی دادسرای شهر ری جلوی بازپرس ویژه قتل
یه اعتراف خیلی عجیب میکنه. لیلا همیشه با اینکه توی جاهای مختلف ادعاهای متفاوتی داشت، همیشه مسئولیت این قتل رو گردن میگرفت، اما ادعاش این بود که من نمیدونم چی شد این اتفاق افتاد، من قصد کشتن دخترم رو نداشتم، دوستش داشتم و اصلا نمیدونم چی شد که باران کشته شد. اعتراف عجیبش توی دادسرا این بود که من هیچ نقشی توی قتل دخترم نداشتم و این قتل رو حسین مرتکب شده. وقتی فهمیدم بچه نفس نمیکشه، حسین بهم اجازه نداد که با اورژانس تماس بگیرم یا به پلیس گزارش بدم و از طرفی روی گردن دخترم جای رد قرمزی بود. وقتی از حسین پرسیدم این چیه روی گردن بچم، گفت منم همین الان دیدم، نمیدونم این چیه. اولین باره که اینجوری دارید قضیه رو و داستان تعریف میکنید، در حالی که تو تمام بازجویی‌های قبلیت، توی زمان بازسازی صحنه جرم، تو اداره آگاهی، حالا الان بعد از گذشت 4 ماه به قول خودت و بعد از این 6 مرتبه اومدی جلو من نشستی میگی که این واقعیت نبوده، واقعیت این چیزی که الان میگم من نکشتم، افشین کشته. همچنین ادامه میده از اونجایی که حسین خرید و فروش مواد میکرد میترسید که پای خودش بیاد وسط و گرفتار شه و چون خانواده من اطلاع نداشتن من دارم با این مرد زندگی میکنم، از عاقبتش خیلی میترسید. توی دادسرا بعد از شنیدن اظهارات لیلا، بازپرس ازش میپرسه ایده کی بود که بچه رو توی یخچال بذارید. لیلا خیلی محکم و با اعتماد به نفس کامل مثل همیشه این اظهاراتش رو گردن میگیره و میگه من گفتم بچه رو بذاریم توی یخچال، این ایده من بود، ولی من با بچم کاری نکردم چون نمیخواستم جسد دخترم بو بگیره. همچنین ادامه میده که اون اظهارات قبلیم به خاطر این بوده که حسین من رو ترسونده بود و تهدید کرده بود. به هم گفته بود اگر این قتل رو گردن بگیری من زودتر از تو آزاد میشم و میام تو رم در میارم. بازپرس پرونده باز ادامه میده و ازش میپرسه پس خودت گفتی بچه رو داخل یخچال بذاره؟ بله، این ایده من بود. از اونجایی که گزارش پزشک قانونی به دست بازپرس پرونده رسیده، بازپرس گزارش پزشک قانونی رو برای این مادر میخونه. علت فوت خفگی بر اثر فشار دست به گردن نبوده و بر اثر کمبود اکسیژن در فضای بسته است. این یعنی باران هنوز زنده بوده وقتی اون رو توی یخچال گذاشتید. یعنی این نبوده که خفه بشه اون کشته بشه و بعدم به داخل یخچال، همچنان زنده بوده، داخل یخچال گذاشته، چون داخل یخچال اکسیژن کم شده بعد باعث قتل شده. کمبود اکسیژن به علت قرار گرفتن در محفظه بسته. معنی این چیه مادر؟ یعنی باران زمانی که داخل یخچال قرار داده شده زنده بوده. یعنی باران زمانی که داخل یخچال قرار داده شده زنده بوده. لیلا توی دفتر خاطراتش برای باران نامه‌های زیادی می‌نوشت و به شدت از کاری که کرده بود پشیمون بود. حکم نهایی برای این پرونده هنوز صادر نشده، اما توی این که این 2 نفر توی قتل با هم شراکت داشتن هیچ شکی نیست. باید تحقیقات پلیس کامل شه تا مشخص شه این قتل غیر عمد بوده یا عمد، چون هر دوشون تحت تاثیر مواد بودن و این موضوع متاسفانه توی حکمی که قراره بگیرن خیلی تأثیر گذاره. از خونه حسین 30 گرم جنس پیدا کردن که همین میتونه بهش حکم اعدام بده، ولی خب ادعا کرده این برای مصرف شخصیمون بوده و طبق قانون نهایتا شما میتونین 1 گرم برای مصرف شخصی همراهتون داشته باشین، نه بیشتر. بیشتر هم میتونین داشته باشین، اما مجازات نقدی و غیر نقدی داره و اگر نزدیک به 30 گرم یا بالای 30 گرم ازتون کشف بشه حکم اعدام دارید. فیلم و مستندات این پرونده رو این بار به جای کانال تلگرام توی ادامه همین ویدیو براتون میذارم و دیدنش خالی از لطف نیست و میتونه توی نتیجه گیریتون در مورد این پرونده خیلی موثر باشه. اگر مخاطب حرفه‌ای پرونده‌های جنایی هستید، ادامه این ویدیو مخصوص شماست و قبلش چیزی که خیلی ذهنم رو طی تحقیقات و جمع‌آوری این پرونده مشغول کرده بود
این بود که خدا چرا این دسته گلا رو به افرادی مثل این آدم ها میده، به کسی میده این دختر رو به کسی میده که اصلا بچهش رو گردن نمیگیره یا میزنه بچهش رو میکشه. در عوض کسایی توی این دنیا هستن که سالها دارن درمان میکنن، دعا میکنن که خدا بهشون یه فرزند بده. چرا؟ لیلا چند سالته؟ 37 سالم. مجردی متأهلی؟ متأهلم. بچه هم داری؟ 3 تا بچه داشتم. بله. دختر پسر؟ 2 تا دختر، یه پسر. تحصیلات چیه؟ فوق دیپلم ریاضیه. سابقه اعتیاد داری؟ بله. چند سال؟ از سال 79 از سال 79 که ازدواج کردم 3 ماه بعدش شروع کردی به کشیدن؟ به اجبار شوهرم. بله. خب چی میکشیدی؟ تریاک میکشید. تریاک کشیدی، دیگه چی؟ 7-8 سال تموم تریاک بود. بعدم که رفت سراغ سوچه و هروئین و شاممونو که خوردیم من موادم رو زدم خیلی زیاد. بعد یه چند تا قرص خوردم. خیلی بیخواب بودم چون از کار تو خونه‌های مردم کار میکردم، میومدم خیلی خسته میشدم. بعد دخترم چون تنها بود احتیاج داشت با یکی بازی کنه دیگه. هی میگو بیا بازی کنیم، جامونو پهن کردیم که بخوابیم. هی من گفت بیا بازی کنیم، بیا نقاشی بکشیم. که من گفتم خستم، صبحم باید زود میرفتم سر کار. از شهر ری من باید میرفتم سمت قیطریه سر کار. بعد یه بار خوابم برد، دوباره اومد اذیتم کرد که پاشو بیدار شو بیا بازی کنیم. دوباره من خوابم رفت. این سری دیگه خوابم خیلی شدید بود. اومد که منو بیدار کنه، همطوری هلش دادم تو جاش، گفتم بگی بخواب. بعد دستمو نمیدونم گذاشتم رو گلوش، نذاشتم رو گلوش. هیچ صدایی هم ازش در نیامد، نه جیغ کشید، نه داد زد، نه هیچی. من گفتم لابد خوابید دیگه. منم همونجا گرفتم خوابیدم. صبح بلند شدم دیدم دست و پاش یخ زده، نفس نمیکشه. بچه چند سالش بود؟ 6 سالش بود. میخواست تازه بره مدرسه. بچه 6 ساله بوده. بله. با شوهرت زندگی میکردی وقتی که بچه رو کشتی؟ نه خیر. شوهرم اون 2 تا بچه رو نگه می‌داشت ولی برای این هیچ کاری نمی‌کرد. یه موقع هم زنگ می‌زدم میگفتم مثلا زمستونه میخوام کاپشنی بخرم فلانی بخرم، میگو به من مربوط نیستش. خب با کی زندگی میکردی؟ من و شوهرم ساعت 3:30 شب یه شب انداخت بیرون، گفت برو بر من مواد بخر، از هر کجا میخوای بیاری بیار، کاری میخوای بکنی برو بکن، فقط مواد منو بگی بیار. من این آقایی که حسین که میگم اینو جلوی در یکی از این قبلا، خب قبلتر از اونم هی منو میفرستاد چون خودش نمیرفت مواد تهیه کنه شوهرم، من باید میرفتم تهیه میکردم. فرستادن گفتن توی این کوچه این آقا مثلا فلان چیزو میفروشه. رفتم اونجا، کوچه پس کوچه بودش. ازش سوال کردم که ببخشید آقای فلانی، بعد گفتش که خواهشاً دیگه جلوی این در نیا، این شماره منه، هر موقع خواستین نه اینجا جلوی در هیچ کدوم از این مواد فروشای این محل نرین، من براتون میگیرم میارم. همون شد که من این آقا رو شناختم. هر موقع دیگه مواد میخواستم زنگ میزدم اون بر من میآوردش. خب بعد چیکار کردی؟ بعد دیگه نصف شب بود دیگه، اون حسین اومده بود خونه، اونم گرفته بود خوابیده بود. بعد صبح بلند شدش بچه رو صدا کنه، دید بچه بیدار نمیشه که من حسین بیدار همون شخصی کرد. بود که ازش مواد میگرفتی برای شوهرت؟ بله. اومدش خونه، بعد بچه رو صدا کنه. اون زمان با اون شخص زندگی میکردی؟ بله. یه موقعی میومد بله خونه. بعد بچه رو صدا کرد، دید بچه بیدار نمیشه، منو صدا کرد، گفت پاشو ببین بچه بیدار نمیشه، اصلا نفس نمیکشه، این پاشو زنگ بزنیم اورژانس بیاد ببینیم چه شده. که من گفتم نه، من الان زنگ بزنم اورژانس شوهرم بیاد اینجا نمیگه تو کی اون کیه، اینجا چرا اینجوری شده، این بچه چرا اینجوری شده. از همه اینا ترسیدم من. جسد بچه رو چیکار کردی؟ جسد بچه یه روز همطوری موندش توی اتاق خواب به امید این که شاید دوباره نفس بکشه، شاید دوباره برگرده با اون عقل کم خودم. بعد از اون یه یخچالی داشتیم قدی بلند بود،
طبقه‌اشو در آوردیم، بچه رو کردیم توی یخچال، دور تا دورش از این چسبای پهن زدیم که هوا بیرون نیاد. تابستون هم 3-4 تا پنکه و کولرهای کوچیک که هستن از اونا میذاشتیم که زیاد داغ نکنه، یه موقع بسوزه یا مثلا چیز بشه. خب بچه چند وقت تو یخچال بود؟ فکر میکنم 8 ماه تا 1 سال فکر میکنم. تو این 8 ماهی که بچه تو یخچال داخل خونت بود دلت برای بچه تنگ نمیشد؟ چرا؟ من شب عید و سفره‌مو کنار یخچال پهن کردم با بچم، اونجا سالو تحویل کردم. 1 سال تو یخچال بود بچه. چی شد که بچه رو؟ اومده بودم برای مواد، کی اومده بود برای مواد؟ مامورا اومده بودن، مستاجرمون زنگ زده بود فکر کنم، بعد برای مواد اومده بودن که بعد همه جا رو گشته بودن، موقعی رفتن دیده بودن در یخچال چسبکاری شده است، باز کرده بودن دیده بودن جسد بچه هست. خب اومدن دستگیرتون کنم به خاطر مواد مخدر، شما فرار کردی. من خونه نبودم، گفتم که رفته بودم برای خب کی فرار کرد بود از خونه؟ حسین. اون شخصی که باهاش زندگی میکردی بله. فروشنده مواد مخدر بود؟ بعد اون از نمیدونم پنجره فرار کرده بود، از کجا فرار کرده بود. خب منم که خونه نبودم، مستاجرمون زنگ زد به من گفتش خونه نیا که مامورا ریختن در خونه رو میگردن. هم از این اتفاقی که افتاده پشیمون هستی یا نیستی؟ شدیدن واقعا پشیمونم. خب اگر پشیمون بودی چرا زنگ نزدی از مراکز درمانی کمک بخوای، اورژانس تهران صدا کنی؟ ترسیدم، خیلی ترسیدم از شوهرم، چون شوهرم واقعا یه آدم چی بهتون بگم روانی، خیلی آدم عوضی بود. من از اون میترسیدم فقط. از اون میترسیدی؟ میترسی که چیکار کنه؟ نمیدونم، کاش زنگ میزدم میومد میکشتش یا حالا هر کاری میخواست بکنه دیگه. خب بچه‌شو کشته بودی؟ اون بچهش اصلا قبول نداشتش. بچه‌ش بود یا نبود؟ بله. بچه‌شو کشته بودی، بالاخره ازت میخواست بپرسه بچه رو چیکار کردی یا نه؟ درست. خب بس برای چی زنگ نزدی از مراکز درمانی کمک بخوای؟ یعنی حسین خیلی گفتش ولی من قبول نکردم. خودت هم من می‌خواستی بچه رو ترسیدم. بکشی؟ نه خودت هم سرد شده بودی از بچه؟ نه به خدا خیلی دوستشم داشتم. نه به هیچ عنوان. گفتی که شوهرت نمیخواست اون بچه رو. میگفتش نه این بچه من نیستش. اون بچه کیه؟ نمیدونم، از خونه بابام آورده بودم فکر کنم. خب الان انتظار داری قانون با تو چه رفتاری بکنه؟ من از زندگیم سیر شدم دیگه، برام فرق نمیکنه، دوست دارم زودتر بمیرم فقط. چون از زندگی سیر شدی یکی دیگرم کشتی؟ نه واقعا اگر فکر میکردم اینجوریه که هیچ موقع این مواد این بلا رو سرم میاره، اینقدر نفهم میکنه آدم و هیچ موقع این کار نمیکنه. اگر تا اینجای ویدیو کنارم موندید ازتون ممنونم و منتظر شنیدن حس واقعیتون توی کامنت ها هستم. با لایک کردن این ویدیو خستگی رو از تن من در میارید و مرسی.